آفرین دنیل بابا. جیسون آخه من چند بار باید راجع به این موضوع با جر و بحث کنم. الیزابت هر بار بهت گفتم ما هر بحثی که داریم بین خودمونه به دنیل مربوط نیست. جلوی دنیل نباید با هم که بحث کنیم. تو روحیه بچه ضربه میخوره. اصلا حواسم به دنیل نبود. آخه چقدر بهت بگم. دنیل مامان بله. پاشو برو تو اتاقت مامان بدو. برو تو اتاقت بازی کن بابا. من مامانت حرف داریم. خدا انقدر عصبیم کردی که اصلا حواسم به این موضوع نبود. خدا آخر تو باعث میشه این بحثامون باعث شه روحیه بچه ضربه بخوره آیندهش داغون شه. خدا تا کی این بچه باید تاوان من و تو رو بده. صدا تو بیا پایین. آخه من چند بار بهت بگم آروم صحبت کن دنیل میشنوه گفتم. میدونم انقدر اصلا نمیخوام تو روحیه بچه‌م ضربه بخوره. نمیتونم خودم رو کنترل کنم. وای خدا اصلا این دنیل باید بره خونه خالش. به فکر دنیل باش. یه مدت نباید دنیل اینجا باشه. باید بره خونه خاله. همش چه روی رفیقام داری با هم دعوا میکنید. آروم تر دنیل میشنوه. بابا چرا صداتون رفت بالا؟ من میترسم. چیزی نیست پسرم. من و مامانت داریم با هم شوخی میکنیم. آره دنیل نه ترس پسرم. شوخی و داد زدیم. نه پسرم داشتیم شوخی میکردیم دنیل. منو نگاه کن دنیل. دنیل بابا رو نگاه کن. شوخی بود اوکی؟ اوکی؟ من و مامانت عاشق هم دیگه. حالا برو تو اتاق بازی کن پسر. اینجوره انگار 12 سال من سنه. 12 سال انگار این سری دل گرد نه دعوا ندی. اولین بار در دعواشونه. بچه لوش رو میدیشی چی بچه لوش بگه با دوست نگه بچه من دوم بکی داره نختنه من دوم بابا چی بره نختنه؟ تی خاخر تی فتنه خاخر می خوخر فتنوه؟ تی فتنه می خاخر خوخر داماد مردم سر به سر بگیر می خوخر فتنوه؟ چیشی گلی بچه بچه یاد به دور باز کردی بچه بری دیگه چیشی گلی بچه بچه حقیقت دیگه دیگه ایتی تیجا دیر بایه درو باتم مگه؟ تو باید میشه تو میشه تیر بچه چی گلی درو کنی مگه؟ درو کنی شاهد بودند حقیقت پسر بله. منو ببخش اگه سر تو مامانی داد زدم با شما بس کردم پسر تو پسر بابایی و دنگله که بابایی و منو ببخش پسر دیگه سر تو مامانی داد نمیزنم من اصلا خود بود بلند صحبت کردم پسر بابای عصبی نبود که تریاک نکشیده بود میشه میگم تریاک چی گیخنی مچه ولی؟ چی گیخنی؟ من به اون آدم باید اوصایی که من چی گیخنی تریاک نکشیده بود گیخنی بچه یاد گیره چی گیخنی مچه ولی؟